سلام. یکی از اون قطعات مهم و حساس خودرومون کاتالیزور یا همون کاتالیسته و از اونجایی هم که خب قیمت نسبتا بالایی دارن، این سوال توی ذهنمون به وجود میاد که آیا این قطعه قابلیت شستشو و تعمیر رو داره و چطوری و با چه روش‌هایی میشه این کار رو انجام داد. من قراره تو این ویدیو به تمام سوالات شما در رابطه با کاتالیست ها جواب بدم، پس حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید. ببینید، کاتالیست ها از 3 تا قسمت خیلی مهم تشکیل شدن که یکیش هسته کاتالیزوره، لایه اکسیدی و ماده کاتالیست که اینا 3 تا بخش اصلی هر کاتالیستیه. این کاتالیست ها میان حدود 90% گازهای سمی رو بی‌اثر میکنن و اون هیدروکربن های نسوخته که از موتور خارج شدن رو تبدیل میکنن به آب و دی اکسید کربن. اما نکته مهمی که در رابطه با این کاتالیست ها وجود داره اینه که اینا دارای عمر مفید و معینی هستن و به واسطه حالا اون ماده کاتالیستی که روی این حالا لانه زنبوری ها وجود داره و نقاط فعالی که هستن، به مرور زمان به اصطلاح اینا مسموم میشن و باعث تغییر آرایش بلوری کاتالیزور میشن. در نتیجه اگه کاتالیست ماشینتون بین 3 تا 4 سال و یا 80 تا 100 هزار کیلومتر رو کار کرده باشه، دیگه اون کارایی خودش رو به طور کامل از دست داده و نه این قابل تعمیره و نه شستشو، چون دیگه فایده نداره. ما اگه شستشو هم بدیم دیگه در واقع اون کارایی لازم خودش رو نداره و بیهوده اونجا داره کار میکنه. اما در مورد کاتالیزورهایی که کمتر از این مقدار کار کردن و دچار گرفتگی شدن، ببینید کاتالیزورها در مرور زمان حالا به دلایل مختلف مثل رسوب گرفتگی، استفاده از سوخت بی‌کیفیت و احتراق‌های ناقصی که در داخل موتور رخ میده، اینا دچار گرفتگی و انسداد میشن. اما وقتی که کاتالیست ماشینمون خراب میشه، یک سری علائم و نشانه ها از خودش بروز میده و ما از این طریق میتونیم خرابی کاتالیست رو متوجه بشیم. این علائم چی هستن؟ اولین علامت کاهش قدرت موتور و افت توی شتابگیریه. دومیش افزایش مصرف سوخت خودرومون. سومیش روشن شدن چراغ چک موتور و چهارمین مورد هم بوی شبیه به تخم مرغ فاسد رو ما از اگزوز در واقع به مشاممون میرسه. اینا علائمی هستن که خرابی کاتالیست رو در واقع به ما هشدار میدن. پس ضروریه که ما برای رفع این مشکل اقدامات لازم رو انجام بدیم و تو این حالت دوباره یه سوال پیش میاد که آیا ما این کاتالیست گرفته شده رو آیا بهتره که تعمیر کنیم یا اینکه نه تعویضش کنیم. ببینید، از اونجایی که قیمت این کاتالیست ها نسبتا بالاست، حالا به دلیل اون موادی که داخل این لانه زنبوری به کار رفته که حتی توی خودروهای خارجی هم حتی این قیمت بالاتره و بهترین گزینه‌ای که برای شما مناسبه شستشو و تعمیر این کاتالیست هاست و البته به شرطی هم که این لانه زنبوری ها ذوب نشده باشن و حالا حالات شکستگی هم پیدا نکرده باشن، چون اینا در اثر ضرباتی که حالا در دستاندازها به ماشین وارد میشه ممکنه ترش بخورن و بشکنن که تو این حالت دیگه کاری نمیشه کرد. حالا بعضی از دوستان هم هستن که تو این جور موارد میان کاتالیست رو حالا به توصیه مکانیکی ها حذف میکنن به طور کل، که خب این کار به هیچ عنوان توصیه نمیشه، چون میتونه عوارضی رو برای موتور خودرومون داشته باشه که حتی شما توی معاینه فنی هم ممکنه قبول نشید و میتونه تنظیمات سوخت و هوا و حالا عملکرد خودرو تحت تاثیر خودش قرار بده و اثرات منفی داشته باشه روی موتور خودرو. پس توصیه نمیشه که ما بیایم کاتالیست رو حذف کنیم. در مورد روش شستشوی کاتالیست ها، ببینید توی حالا اینترنت اگه سرچ کنید میبینید که روش های مختلفی رو ارائه میدن، از جمله استفاده از سینر، استفاده از جوهر نمک یا استفاده از اسیدها. اینا روش‌هایی که توی اینترنت حالا اگه سرچ کنید میبینید. ببینید شاید این روش ها بتونه اون گرفتگی ها رو رفع کنه، اما مشکلش پیش میاد اینه که این موادی که حالا هستن باعث میشه اون ماده کاتالیست که حالا روش نقاط فعالی هستن رو هم اینا در واقع این مواد از بین ببره و دیگه اون کارایی اصلی که حالا فیلتر و تصفیه گازهای مضر رو دیگه نمیتونه انجام بده. پس ما برای شستشوی کاتالیست ها نمیتونیم هر ماده ای رو استفاده کنیم. اما یه سری مواد توی بازار هستن که به اسم پاک کننده های مخصوص کاتالیزور شناخته میشن که اینا میتونن حالا اون گرفتگی هایی که خیلی زیاد و شدید نیستن رو
از بین ببرن و اون گرفتگی ها رو رفع کنن. برای انجام این کارم شما باید اول کاتالیست رو از لحاظ ظاهری بررسی کنید و ضربات آرامی هم بهش در واقع وارد کنید که ببینید که آیا این کاتالیست آیا سالمه و یا شکستگی داره. چون اگه شکسته باشه دیگه شستشو هم فایده نداره. پس اولین قدم اینه که شما کاتالیست رو از لحاظ ظاهری بررسی کنید. اگه سالم بود شما میتونید از این مواد پاک کننده های مخصوص کاتالیزور توی باک بنزینتون استفاده کنید. اما یه روش بهتر برای شستشوی کاتالیزورها جدا کردن و باز کردن این کاتالیزوره. ببینید توی این روش هم ما باید کاتالیزور رو به طور کامل باز کنیم که حالا این هم یه سری مراحل داره که میخوام بهش اشاره کنم. اولین مرحله تشخیص مشکله. ببینید قبل شروع هر تعمیرات توی کاتالیست باید مشکلش تشخیص داده بشه که حالا برای این کار هم از ابزارهای تشخیصی یا اسکنرهای ECU میان کاتالیست ها رو در واقع بررسی میکنن که حالا اگه آثار ذوب شدگی روی این لانه زنبوری ها مشاهده بشه دیگه قابل تعمیر نیست. مرحله دوم بررسی سیستم اگزوزه. ببینید کاتالیزور بخشی از سیستم اگزوز ماشینمونه و ما باید اول خود در واقع لوله اگزوز و قسمت های مربوطه رو بررسی کنیم که حالا نشتی یا انسدادی توی این مسیر وجود نداشته باشه. مرحله سوم هم باز کردن کاتالیزور. مرحله چهارم تمیز کردن کاتالیزور که حالا با مواد شوینده مخصوص یا فشار آب میان اون گرفتگی ها رو رفع میکنن. در مرحله پنجم هم نصب مجدد کاتالیست در واقع انجام میشه و حالا توی مرحله بعدی هم آزمایش و بررسی مجدد. توی این مرحله هم حالا بعد نصب میان آزمایشاتی حالا از جمله مصرف سوخت، عملکرد موتور و تست آلایندگی رو روی این کاتالیست انجام میدن که ببینن آیا عملکرد حالا اون بعد شستشو تغییر کرده یا نه. مرحله آخر هم چک کردن چراغ چک موتوره که بعد انجام همه مراحل چراغ چک موتور باید خاموش بشه، البته با استفاده از دستگاه دیاد که اون خطاها رو میان حذف میکنن. اگه شما هر نظر و یا تجربه در این مورد دارید میتونید توی بخش کامنت ها برام بنویسید. ممنون از توجهتون. فعلا